چی کار میکنی؟ به خاطر تو اینجا. اینو میبریمش. نه ببین چی میگم، دخترها با هم اومدن، اگه وقت تو رو اینجا ببینن چی؟ خب چه اشکالی داره؟ بذار ببینن. نه اصلا نمیشه، از اینجا برو. من جایی نمیرم. صبحونه هم نخوردم. به مامانم گفتم بیرون میخورم. زود باش. شلوین واقعا فکر نمیکردم بیای. آخه برای چی اومدی اینجا؟ مگه باید از تو اجازه میگرفتم؟ آقا این چقدر شد؟ شلوین نکن خواهش میکنم. آقا خدمت شما. شلوین اونا هم اینجا. تا بخوام برسم با یه بشکن رفتیم. بیا هیچ کس نیست.